سلام بچه‌ها، من محمد افکی هستم. به یکی دیگه از ویدیوهای من خوش اومدید. توی این ویدیو میخوام بهتون آموزش ساخت قوی ترین سلاح توی ماینکرافت رو بدم. فقط قبل از اینکه شروع کنیم، اگه از ویدیوهای من خوشتون میاد، یادتون نره که کانال یوتیوب من رو سابسکرایب کنید تا به محض اینکه ویدیوی جدید گذاشتم بیاین و تماشا کنید. خیلی خوب، اما برای ساخت این سلاح ما اول از همه باید بریم به بیرون از آزمایشگاه که خدایی نکرده یه دفعه بلایی سر آزمایشگاه نیاد. وسایل کار رو من اینجا گذاشتم. ببینید، ما برای ساخت این سلاح اول از همه به یک کروزبو نیاز داریم یا یک کمان صلیبی. ببینید، از اینا که پیلیجرها دارن، میتونید با کشتن پیلیجرها اینا رو به دست بیارید یا اینکه میتونید یه دونه بسازید که عکس ساختنش رو اینجا براتون میذارم. خیلی خوب، اما بعد از اینکه این کروزبو رو ساختید، یه چند تا کتاب این چند هم هست که اگه داشته باشید باعث میشه که این سلاح خیلی قوی تر بشه. یکیشون اینفینیتیه که تیر بی نهایت باعث میشه داشته باشید. یکیشون مولتی شاته که میشه گفت این حتما نیازه، و یکی کویک چارج و پاور 5 که نمیدونم این پاور 5 کار میکنه یا نه، ولی حالا میریم تست کنیم ببینیم. این کتابای این چند تا که داشتین بیاین اینجا روی انویل، میاین اینجا، بعد کمان رو میذارید اینجا، بعد این کتابا رو یکی یکی این چند میکنیم. مولتی شات، کویک شارژ 3 و پاور 5. خب سلاح ما آماده است، البته نصفش آماده است. الان هنوز یه سری فرمول دیگه داره که باید روش اجرا کنید. حالا مرحله بعد اینه که بیایم اینجا یه سری وسایل برداریم: گان پادر، فایر شارژ، کاغذ. اگه میخوایم بدونید چجوری میشه فایر شارژ رو ساخت، اول باید برید به ندر و بلیز پادر گیر بیارید و بعدش به این روش فایر شارژ رو بسازید. خب وقتی که این کارو کردین، یه مقداری رنگ هم نیاز دارید. ببینید اینجا میتونید از گلا رنگ بگیرید، مثلا هر رنگی که دوست داشتین، آبی، زرد، قرمز فرق نمیکنه. اگه از رنگ قرمز استفاده کنید خب بهتره، چون یه جورایی نماد قدرته. من یه مقدار گل اینجا از قبل آماده کردم. این گلا رو میارین اینجا، میذارید توی کرافتینگ تیبل، بعد رنگشون رو به دست میارید. خیلی خب، بعدش میایم فایر شارژر رو میذاریم اینجا و رنگ هم میذاریم اینجا و گان پادر هم میذاریم اینجا به این شکل. بعدش اینجا بهمون یه فایرورک استار میده که لارج باله، یعنی توپ بزرگه و رنگش هم قرمزه. میتونید از رنگ‌های دیگه هم استفاده کنید، ولی حالا من رنگ قرمز رو گذاشتم. خب بعدش تا میتونید از اینا میسازید. خیلی خب، مرحله بعدی اینه که ما میایم این فایرورک استارایی که ساختیم رو میاریم اینجا میذاریم به این شکل. بعدش کاغذ هم میذاریم اینجا، گان پادر هم میذاریم اینجا. حالا بهمون یه چند تا فشفشه میده که ما اینا رو بر میداریم. خب این 12 تایی که ساختم تیر سلاح ما هستن. میارم شو، مثلا میذارم شو اینجا. حالا یه دونه تیر باش میزنیم. ببینید کار نمیکنه. شما باید بیاین اینجا، بذارینش تو دست چپتون، بعد این کمانتون هم بگیرین تو اون یکی دستتون به این شکل. حالا تستش میکنیم. جشن نوروز مبارک باشه. بله، همونطور که دیدید کار کرد. خیلی هم باحاله. میتونید به عنوان فشفشه هم ازش استفاده کنید. توی شب بزنید اینجوری برای خودتون یه جشنی را بندازید، کیف کنید. حالا باید قدرتش رو تست کنیم. میذاریم تا شب بشه تا مابا بیان بیرون و ببینیم که این قدرت این سلاح واقعا زیاد هست یا همش دروغه. پس بذارین با چشمای خودتون نگاه کنید. خب الان شب شده. حالا باید ببینیم ماب اینجا اسپان میشه یا نه. خب اجازه بدید من مودم رو بکنم سروایول. خب مثل اینکه چند تا دشمن پیدا شدن و حالا ببینیم که این سلاح چقدر قویه. به خودم دمیج زد.